سلام، امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. آرزو هستم، به کانال من خوش اومدین. امروز آموزش این بلیز خوشگل رو با هم داریم که یقه گرد داره و آستینش هم به این صورت هست. با دو کاموای موهر و پولکی بافته شده. 200 گرم کاموا برده، مناسب سایز سمال، میدیوم و لارج هستش. چون که نگاه کنید به صورت کشسانی داره، مناسب این سایز ها هست و تقریبا میتونم بگم 48 ارزشه. قد لباس مدلش به صورت مینی هست، کوتاه هستش، یعنی انگار روی ناف اینا وای میسته و قدش هم حدود 41 سانت هستش، یعنی پایین ناف دیگه، روی ناف هم نه. خیلی بافت راحتی داره. بریم که آموزش این کار رو با هم ببینیم. قبل از دیدن آموزش این کار خوشحال میشم که ویدیوی من رو لایک کنید. اگه کانال رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید و نظرهای زیباتون رو برای من بنویسید. بریم که آموزشش رو با هم ببینیم. خب عزیزان، بریم سراغ آموزش این بلیز خوشگلمون. نگاه کنید، همینطور که میبینید من پشتش رو بافتم به این صورت و تمومم کردم، چون که اصلا گودی یقه پشت نداره. گودی یقه فقط توی قسمت جلو هست. بریم که آموزشش رو شروع کنیم. از میل شماره 4 استفاده کردم با یک کانوای موهر. ببینید من این رو قبلا توی خونه داشتم و به صورت گرد اینجوری، یعنی توپی در آوردم. کانوایی رو که دارید میبینید خیلی بافت نرم و لطیفی داره، خیلی لطیف هستش. راستش اسمش رو نمیدونم، ولی شما میتونید با هر کانوایی که دلتون خواست این رو ببافید. کانوایی که بشه، یعنی به میل شماره 4 بخوره. برای این کار من اینجا 112 تا سر میگیرم. یه لحظه. خب ببینید 112 تا سر میگیرم. 3 4 5 6 7 112 تا سر گرفتم به این صورت. خب ببینید عزیزان، این مدل کشبافت نداره. نگاه کنید، این همین کشبافش هستش، یعنی نگاه به این صورته. خب ما ابتدا این ردیف رو با، یعنی حالا این رو کشباف حساب کنیم، رو شروع میکنیم. این ردیف رو همه به صورت رو بافته میشه. من شمارش ردیف ها رو الان نمیگم. شمارش ردیف ها رو بعد از اینکه این کشباف تموم شد، یعنی این الان کشبافمونه به مثال، اون موقع دیگه شروع میکنم. پس این ردیف رو بافته میشه. ردیف بعد زیر بافته میشه به این صورت. ببینید این ردیف رو هم که بافتم، ردیف بعدی که باز رو هست، یعنی اون رو هم میبافم و بعد میام. یعنی من اینجا هم زیر رو میبافم و هم رو و بعد میام این قسمت رو اینجا رو بهتون میگم. خب این رو هم بافتم. حالا توی این ردیف ما به جای اینکه زیر ببافیم رو میبافیم به این صورت. ما این ردیف رو هم رو میبافیم، ردیف بعد رو هم رو میبافیم، یعنی دو ردیف پشت سر هم رو بافته میشه. خب
این 2 ردیف رو هم ببافم و بیام. همینطور که میبینید من 2 ردیف رو بافتم. حالا اینجا دیگه شروع به شمارش ردیف هامون میکنیم. یعنی الان این بعد از کش بافم، الان این کش بافمه مثلا، الان بعد از کش بافم این ردیف اولم هست. این شمارش ردیف ها مهمه چون که قراره پولک رو هم اضافه کنیم، به خاطر همین مهمه. و اینکه قراره کور بشه، یعنی ما حین این بافت ساده از این ور و از این ور کور هم میکنیم، به خاطر اینکه میخوایم یه خورده کلوشتر باشه بولیزمون. خب ببینید من الان ردیف اول رو بافتم، ردیف 2 رو میبافم، 3 رو میبافم، 4 رو میبافم، به 5 که رسیدم میام بهتون میگم که باید چیکار کنیم. خب الان رسیدم به ردیف 5. ببینید توی این ردیف الان اینجا 2 تا یکی میکنم و بعد میبافمش، میبافم تا برسم به انتها. خب نگاه کنید الان دیگه داریم میرسیم به آخر. 3 تا دونه میمونه اینجا. این از این 3 تا 2 تاش رو یکی میکنیم، 1 دونه رو با میبافیم. حالا 5می هم تموم شد. من تا ردیف 16 میبافم، به ردیف 17 که رسیدم باید پولکش رو بذارم تا اون موقع ببافم، یعنی تا ردیف 16 میرم که ببافم. خب الان رسیدم به 17مین ردیف که توی این ردیف نگاه کنید من کانوای پولکی گرفتم و شما دیگه هر کانوای پولکی که میتونید بگیرید. حالا نمیدونم حتی این یکی هم مارکش چی هست. حالا نگاه کنید این رو میگیرم به این صورت و میام به این صورت وصلش میکنم. اولین دونه رو هم میبافم به این صورت. ببینید دوستان این الان ردیف 17 هست، ردیف 18 رو هم پولک میبافیم، یعنی 2 ردیف. خب حالا برم که این ردیف رو کامل کنم، ردیف بعدی که 18می میشه اونم کامل کنم و بیام. خب نگاه کنید اینم بافتم، اینجا رو دیگه قیچیش میکنم. الان ردیف 18 رو بافتیم، ما توی ردیف 19 هستیم. خب دیگه من اینجا یه نکته رو بگم که خیلی مهمه. اینجا هم کور رو بهتون گفتم، هم بافت اومدن این پولک رو گفتم. حالا ببینید توی ردیف 23 الان ما قرار 19 رو شروع کنیم. توی ردیف 23 هم کور داریم، توی ردیف 39 پولک رو میذاریم و توی ردیف 49 هم آخرین کور رو میکنیم تا برسیم به ردیف 67 که ردیف 67 ما گذاشتن یعنی باز کردن حلقه آستین هستش. خب دوباره تکرار میکنم، الان ردیف 18 رو بافتیم، قرار 19 رو ببافیم، توی ردیف 23 کور میکنیم، توی ردیف 39 اینجوری 2 ردیف پولک میذاریم، توی ردیف 49 هم دوباره مجدد کور میکنیم و 67 حلقه آستین. خب بریم که تا حلقه آستین ما ببافیم. خب ببینید عزیزان من حلقه رو باز کردم.
حلقه. خب 4 3 2 1 هستش. یعنی اول 4 تا کور میکنیم، ردیف بعد 3 تا، ردیف بعد 2 تا، بعد یکی، بعد دیگه ساده بافی میکنیم. ببینید ما گفته بودیم که توی ردیف 67 حلقه آستین رو کور میکنیم، دیگه بعدش میبافیم تا ردیف 90. یعنی ردیف 90 رو که بافتیم توی ردیف 91، الان ما توی ردیف 91 هستیم. قراره که گردی یقه رو با هم باز کنیم. ببینید ما الان اینجا 86 تا دونه داریم، یعنی الان 86 تا دونه داریم و 18 تا برای سرشانه ها جدا کردم با این گیره ها. ببینید اینجا 18 تا جدا کردم. الان اینجایی که دارید میبینید این قسمت گودی یقه ما هستش. یقمون یه خورده گودتره، بازتره. خب ببینید ابتدا اول این 16 تایی که دارید میبینید این کور میشه. اینجا نگاه کنید من 16 تا رو هم جدا کردم. و بعد نگاه کنید 17 تا این ور جدا کردم، 17 تا این ور. اول 5 تا رو کور میکنم، بعد 3 تا رو، بعد 2 تا رو، بعد باز 2 تا رو، بعد یک کور میکنم، بعد دیگه میبافمش. این ردیف که تموم شد میرم سراغ این ردیف. حالا این رو بیایم که با هم کور کنیم. یک یقه گرد زیبا و ساده و خوب به ما میده. خب این وسط، تا زمانی که این وسط برسه ما میبافیم، یعنی شروعش. خب این رو هم بافتم. نگاه کنید الان ما اینجاییم. خب ببینید این، نگاه کنید این رو هم در بیارم چون که این بافته شده. ببخشید این الان برای این هست. خب این رو دیگه در میارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. ببینید درسته که ما 16 تا داریم ولی با خود همین میشه 15 تا. این ور هم باید بشمارم که ببینم 17 تا هست یا نه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. خب الان ببینید ما یک دونه از این میگیریم تا بشه 17 تا. این رو هم میدیم به این. ببخشید 16 تا. این الان از 15 تا کردیم 16 تا. اینم الان بشماریم 17 تاست. نگاه کنید با اینکه یکی ازش گرفتیم ولی باز 17 تاست. 1 2 3 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. اینم 17. خب حالا نگاه کنید میریم که این ردیف رو ببافیم.
خب ردیف رو رو هم میبافم. خب این ردیف رو هم بافته شد. الان میام 5 تا کور میکنم. نگاه کنید، این یکی، 2 تا، 3، 4، 5 تا کور کردم. ببینید به این صورت. حالا ردیف بعدش، خب برم که این ردیف زیر و رو ببافم تا برسم به زیر. خب 5 تا رو که الان یعنی کور کرده بودم، حالا اینجا 3 تا میرم سومی رو کور میکنم. 1، 2، 3. اینم سومی. این ردیف رو میبافم، ردیف رو رو هم میبافم و میام اون قسمت کور رو بهتون میگم. خب حالا اینجا 2 تا کور میکنیم. 1، اینم 2. 2 تا کور کردیم. الان اولین، نگاه کنید، اولین 2 تا رو رفتیم، بعد میریم روی دومین 2 تا. خب من این زیر رو و رو برم و بعد بیام قسمت کور رو بهتون بگم. خب حالا آخرین 2 تا رو کور میکنیم. 1 و اینم 2. خب حالا دیگه میبافیم. بعد از اون دیگه ردیف هامون 1 1 1 1 کور میشه. این دیگه احتیاجی نیست نشون بدم. خب من برم که این 1 1 ها رو همه رو کور کنم و بعد بیام ادامه رو بگم. خب نگاه کنید، الان ما تموم کردیم کورا رو و اینجا هم 18 تا داریم. نگاه کنید، 4، 6، 8، 10، 12، 14، 16 و 18. یقه رو میبینید داره گرد میشه. این ور رو هم من وصل کنم، کور کنم، گرد میشه. حالا نگاه کنید، این رو تا به اندازه دلخواهمون حلقمون میبافیم که من ببینید اینجا 67مین دونه کور شروع به کور کردم دیگه. تا زمانی که یعنی از 67 تا زمانی که 121 برسه میبافم. الان من توی ردیف 111می هستم. خب این 111 تا به 121 برسه باید ببافم و بعد کورش میکنم. خب من برم که این قسمت رو تموم کنم و بعد این قسمت رو بهتون آموزش بدم. خب ببینید حالا عزیزان، ما میریم این ور رو کور کنیم. ما اینجا از زیر بافته بودیم دیگه. خب حالا این ور رو از رو شروع میکنیم به بافتن و از همین رو هم شروع میکنیم به کور کردن. خب حالا ما اینجا 5 تای اول رو میایم شروع به کور میکنیم. اولی رو میبافیم، دومی، نگاه کنید، 1، 2، 3، 2، 3، 4 و اینم 5می. 5 تای اول ما تموم شد، کور کردیم یعنی. خب حالا این
رو زیر رو میبافم و توی قسمت رو میام بهتون میگم. ببینید عزیزان، این ردیف توی قسمت زیر کور میکردیم، این ردیف رو توی قسمت رو کور میکنیم. 5 تا رو که کور کردیم، حالا 3 تا. 1 2 و اینم سومی. خب حالا این رو و زیر رو ببافم توی قسمت رو، بیام بهتون باز بگم. خب حالا اینجا 2 تا کور میکنیم. 1 2. نگاه کنید 2 تا کور کردیم. خب عزیزان، دیگه احتیاجی به توضیح من نیست. دقیقاً عین همین این ور رو هم میام الان که دارم کور میکنم و بعد تا همون ردیف 21 میبافم و کورش میکنم تا این یقه رو کامل کنیم و بعد بریم که به هم وصلش کنیم. نگاه کنید یقه ما اینه. به باز بودنش توجهی نکنید، مدلشه و اینکه حدود 2 سانت 1.5 سانت اینا قراره که ما کش باف داشته باشیم بعد از اتمام دوختامون. خب الان برم که سرشانه ها رو به هم وصل کنم. این پشتشه، پشتش اصلا گودی نداره همینطور که میبینید. خب یه سوزن برمی دارم. ببینید من اینجا به عمد خودم زیاد گذاشتم. وقتی که اینجا رو یعنی کور کردم یه مقدار نخ زیاد گذاشتم تا برای دوخت داشته باشم. خب نگاه کنید، وارد سوزن کردم نخ رو. این رو ببینید از روی کار، از این قسمت و از این قسمت شروع به دوخت میکنم. ببینید از اینجا و از اینجا. به این صورت. این رو در بیارم که بعدش باهاش کار دارم. نگاه کنید از این و از این. از اینجا و از اینجا. خب این رو به همین صورت، همینطور که میبینید دوخته میشه سرشونه. خب نگاه کنید اینم از سرشانه. این رو موقع دوخت آستین با آستین به این صورت دوخته میشه. حالا برم که این قسمت رو وصل کنم، یعنی اینجا رو. و از این هم نگاه کنید از روی کار شروع به دوخت میکنم. خب نگاه کنید الان ما اینجا هستیم. برای شروع اول میام از پشت، نگاه کنید از پشت
میام به این صورت وصل میکنم. به این صورت و بعد این رو برمیگردونم، یعنی به روی کار برمیگردونم. خب حالا شروع به وصل کردن میکنم. نگاه کنید، از اینجا من میگیرم این رو هم از اینجا میگیرم، دوباره این رو میام از این قسمت میگیرم و این رو هم از این قسمت میگیرم. این رو باز از این رو هم از اینجا. و اینجا رو یکم میکشم. خب نگاه کنید، به این صورت دوخت ادامه پیدا میکنه تا برسه به این گودی یه حلقه آستین. خب عزیزان، همینطور که میبینید این یقه هست. قراره که الان برای یقه سر بگیریم. به 1 میل 40 سانتی احتیاج داریم برای این دوردوزیش. درسته که این یقه بازه و این 40 سانته، ولی همین لازمه، کفایت میکنه. خب ما از پشت شروع میکنیم. نگاه کنیم، از پشت کار شروع میکنیم. به یه قلابم نیاز داریم. خب ببینید الان این قسمت رو میبینید، ما از این قسمت میایم دونه هامون رو میگیریم به این صورت. دوباره باز اینجا به این صورت. نگاه کنید، دوباره اینجا. خب همینطور ما این دونه هامون رو میگیریم. این رو وارد میل میکنم. به همین صورت دیگه دور تا دور یقه رو میریم. خب ای بابا، این دوتاش افتاد. خب نگاه کنید، این تموم شد. یه دونه گیره اینجا میذارم. خب نگاه کنید، داخل این کردیم. حالا اینجا ما چی کار میکنیم؟ ببینید ما یک زیر یک رو باید ببافیم دیگه. بعد از هر 10 تا دونه کور میکنیم. یک زیر یک رو 2 تا، یک زیر یک رو 4، یک زیر یک رو 6، یک زیر یک رو 8، یک زیر
یک رو 10. اینجا یه دونه 2 تا یکی میکنیم. این 2 تا یکی رو جزو این 10 تا حساب نمی کنیم. حالا دوباره 1 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 و 10. خب حالا اینجا دوباره یه دونه میایم کور میکنیم، یعنی 2 تا یکی. به این صورت 2 تا یکی. دوباره باز میشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دوباره اینجا 2 تا یکی. حالا باز میشمارم 1 2 3 4 5. خب 5 6 7 8 9 و 10. اینجا دوباره 2 تا یکی. حالا باز 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. دوباره اینجا 2 تا یکی. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. میام اینجا 2 تا یکی. 1 2 3 ای وای 4 5 6 7 8 9 و 10. خب اینجا باز 2 تا یکی. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. دوباره 2 تا یکی. باز 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 2 تا یکی. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 2 تا یکی. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 2 تا یکی. 1 2 3 4 5. خب این 5 اینجا رو میبینم با زیر شروع شده. خب 5. اینم 2 تا یکی و 6. حالا میام اینجا دوباره این رو هم 2 تا یکیش میکنم و تمام. حالا اینجا دیگه میام این رو دیگه وصل کنم. اینجا یک زیر یک رو دیگه خود همین بافت رو میبافم. یه چند ردیف میبافم و بعد میام روش کور کردن رو بهتون میگم. خب ببینید عزیزان، من بافتم 4 ردیف بافتم و بیشتر از این رو هم، یعنی دوست ندارم زیاد بلند بشه دیگه، همینجا شروع به کور میکنم. کور کردن ما با نخ و سوزن هستش.
خب ببینید ما اینجا رو هم میبافیم چون که باید از قسمت زیر شروع به کور بکنیم. خب ببینید این الان قسمت زیر هستش. یه دونه میگیرم، نگاه کن، میرم زیر بعدی، یعنی رو رد میکنم میرم زیر بعدی به این صورت. حالا ما قسمت رو هستیم، رو از این ور میگیرم، نگاه کنید، از این ور میگیرم رو و حالا این یه دونه زیر رو رد میکنم میرم روی بعدی از پشت به این صورت. حالا دوباره زیر هستیم، زیر رو میگیرم، از این زیر رد میکنم، از اون یکی زیر، یعنی دوباره رسیدیم به قسمت رو. نگاه کنید، از پشت میگیرم و دوباره رو هم از پشت، نگاه کنید، به این صورت رد میکنم. حالا دوباره زیر، نگاه کنید، از اینجا میگیرم و از این قسمت رد میکنم. رو هم همینطور از اینجا گرفته میشه، از پشت رد میشه. زیر از جلو هست، رو از پشت. نگاه کنید، زیر از چپ به راست، این هم از راست به چپ. دوباره این از پشت، نگاه کنید، رد میکنم و اینم از پشت به این صورت رد میکنم. نگاه، یه همچین کوری به ما میده. خب برم که این رو کامل کنم. خب عزیزان بریم سراغ بافت آستین که من اینجا نگاه کنید این آستین رو بافتم و حتی اون قسمتش رو هم وصل کردم. خب برای بافت آستین 66 تا دونه سر میگیریم. بافتش دقیقا این قسمت مثل اینجا، یعنی اینجا هرچی که بافتیم این آستین رو هم همین رو میبافیم. یه خورده براتون توضیح بدم. 3 ردیف ساده بافی داریم که ردیف اولش رو با رو شروع میکنیم. بعد از اینکه 3 ردیف رو بافتیم، یعنی رو زیر رو بافتیم، این ردیف رو 2 ردیف کامل رو می بافیم. بعدش هم که این تموم شد دیگه میریم به ساده بافی. شمارش رجها از این ساده بافی به بعد شروع میشه. یعنی ببینید اینجا خب ردیف این ردیف رو که من بافتم که 6 ردیف هست، 6 ردیف رو بعد از این که بافتم این ردیف هفتم و هشتم پولک میذارم و بعدش دیگه از اینجا تا اینجا تا 16 ردیف میبافم. توی 17مین ردیف حلقه آستین رو شروع میکنم. خب حلقه آستین هم همونطور که گفتم 4 3 2 1 هستش، یعنی ردیف اول 4 تا، ردیف بعدی 3 تا، ردیف بعدی 2 تا، ردیف بعدی یه دونه کور میکنیم و بعد دیگه ساده بافی داریم تا ردیف 47. نگاه کنید، یعنی از اینجا تا بیاد به این ردیف 47. نگاه کنید اینجا تا اینجا، نگاه کنید. از اینجا به بعد دیگه ما کورهامون رو شروع میکنیم. یعنی بهتونم میگم که چجوری کور میکنیم. انقدر کور میکنیم که دونه هامون بشه 28 تا. ما الان چند تا دونه داریم؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. ما الان 30 تا دونه داریم. الان ما چیکار میکنیم؟ یه ردیف رو براتون نشون میدم که چجوری کور میشه.
خب ببینید این ردیف اول رو میگیرم، این الان دیگه میشه آخرین ردیف من. اینجا 2 تا یکی میکنم به این صورت. دیگه بقیه رو میبافم. خب نگاه کنید این بقیه رو هم ببخشید اینجا یادم رفته. حالا اینجا توی ردیف آخر 3 تا موند دیگه. خب این 3 تا میام 2 تا یکیش میکنم و بعد این یکیمو میبافم. حالا من 28 تا دونه دارم. این در اومد بازم. خب نگاه کنید حالا من 28 تا دونه دارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 20 21 22 23 24 25 26 27 28 تا دونه دارم. خب حالا ببینید اینجا این چرا همش اینجوری میکنه؟ حالا این رو کامل رو میبافم. خب نگاه کنید حالا اینجا میبینید این قسمت رو. خب یه نکته ای داره میام بهتون میگم. این 28 تا دونه حالا تبدیل به 15 تا دونه میشه. ببینید دو تا دونه دارم. 2 تا یکی کردم تبدیل به 2 تا شد. 3 4 5 همه رو 2 تا یکی میکنم. 6 7 8 9 10 11 12 13 اینم 14 و اینم 15. خب حالا نخمون رو اینجا من میبرم. این دیگه تموم شد. نخمون رو اینقدر میبرم. نخ رو وارد سوزن میکنم. خب حالا نگاه کنید اینجا. ببینید اینجا این رو ببینید از کجا برمیدارم. از این قسمت. از این قسمت برمیدارم از همون ردیف اول. از همون دونه اول. خب دیگه با میله کاری ندارم. این رو میکشم به این صورت. خب و حالا دوباره باز اینجوری یک ردیف دیگه از وسطش میرم. دوباره باز به این صورت یه ردیف دیگه میرم. خب نگاه کنید الان تموم شد. یعنی به نقطه 0 رسید. یعنی اون 15 دونه الان شد نقطه 0. و تمام. خب از اینجا
ببرمش. حالا بریم که آستین رو وصل کنیم. یه خورده من زیادتر میگیرم. خب حالا وصلش کنم به سوزن. خب برای دوخت این آستین اول ببینید من اینجا رو به این صورت وصل کنم. گره بزنم این رو، یکی دیگه هم بزنم و بعد قیچیش کنم. خب حالا اول از پشت کار به این صورت این نخ رو، یعنی این دوتا رو به هم وصل میکنم. دوباره به هم وصل میکنم. باز دوباره یکی دیگه برای محکم کاری میرم. حالا برمیگردونم و حالا دیگه از اینجا به بعدش رو نگاه کنید. به این صورت نگاه کنید، از این قسمت میگیرم، از روی لباس. به این صورت نگاه کنید، اینجوری میرم. خب این رو دیگه به این صورت میبافم تا برسم به این نقطه. خب نگاه کنید، اینم از این بافتم، یعنی دوختم. خب حالا ببینید من این رو به این صورت برمیگردونم. خب و این هم به این صورت هست. این رو داخل لباس میکنم به این صورت و حالا با همون نخ قراره که این رو به این صورت بدوزم. این نقطه‌ای که صفر کردیم ببینید اینجا. خب این نقطه صفر نگاه کنید اینجا دقیقاً به این قسمت سرشونه وصل میشه. نگاه کنید به اونجا وصل شد. خب حالا میام که من از اینجا نگاه کنید تا دورش رو میدوزم. دقت کنید که این دوتا موازای هم قرار بگیرن. ببینید به این صورت. خب اینم از آستین. آستین رو به این صورت میدوزیم.
خب من تا برسم به اون گیره سبز، یعنی بالای سرشونه و اون قسمت رو میگم. خب نگاه کنید، الان رسیدیم به این نقطه سبز. این رو دیگه برمیدارم. خب حالا ببینید به این صورت از اون نقطه‌ای که صفرش کردم میدوزم. به این صورت. خب حالا ادامه بافت رو میبافم. این نخ رو هم که مونده داخل اینا قرار میدم. به این صورت ببینید. و دیگه تا آخر میدوزم. خب اینم از دوخت حلقه آستین. دیگه برمیگردونم و اینم اتمام کار. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین.